زنگزور کریدور تولشون تاله در چکنه افکتش ببه. روسیه خارجی وزیر سرگئی لاواروف اعلام کردشه که ارمنستان زنگزور کریدورو پروژه خراب کرده هلدگه. مسکو مقصد آن کریدورو کنترل بداسته‌ای که ایلهام علیه و دای روزی. ترکیه یان آذربایجان آرده همیشه علاقه ببه. ترکیه به آذربایجان یان میون آسیا ترکیه اولکاون وصل ببه. ترکیه اولکاون نومده تشکیلات زمان ببه. منطقه در ناتو قوتمند ببه. آذربایجان به نخجیوان رسه و به ایران انرژیا یان شئوم روی احتیاجش نی ببه. این جو پلانونی که آذریون تولشون یان همه منطقه یو نزده گتشونه. بباره در چمکوی همرون تالش اینترنشنال تیویه ده گلای تحلیل حوزه کردشونه که دعوت کردم دیانده تمشا بکمون. سلام عزیز دوستم، شما هر وقت بخیر. اما در پارتشوندوا چه تالش اینترنشنال تیویو چه زنگزور دهلیزی حقیقتش فکر یازم بود. زنگزور دهلیزی حقیقتا متوجه بود که زنگزور شنانچه ارمنستان سوورن اراضیه. آیا مداخله کرده به البته که دولتی رازلقش بود. یعنی ارمنستان حاکمیت دایره سیاسی حاکمیت بوده که لاورووی وتا بس سه طرفینه مقابله زنگزور دهلیزی حالا اکتواله. سبب ارمنستان سیاسی حاکمیت بوده که اگر زنگزور دهلیزی اکتوال بود مقابله سه طرفین مقابله اماندایون هم به اکتوال بود. یعنی لاتین دهلیزی پارالل به کومکا لاتین دهلیزی در آذربایجان به پروپوس پونکت نبود دهلیزی نظارت بکنه. اما لازم نیست نه در ارمنستانی نه در مناقشه. یعنی مناقشه باید چه خیلی واردنی اچه اوخی جرنا بنیه. یعنی جرنا 6 سال 5 سال 40 سال 20 سال جرنا مناقشه تکرار باز نبی احتمالاً هسته. çünkü de Ermeniyon da bir mici karaniye مناقشه انچوکی جو دی ایرانیه دایه. çünkü ایران دامنه دا ایخال گمون آذربایجان دا جیا خالگون ایران دا جیا خالگون اینی خالگون این دا پرومان دا سانسورشین بنام چمو تکلیف امه چمو فکران امه من de ایرانی ناراحت به. البته bu bölgede sıkhanı soğuk İran'ı canan Rusya'yı ama işte sıkhanı bağıtı ve Amerika elbette daşana çiçe kardeş bir de Ermenistan'da ama basak sagata konuya çünkü bölge onu soygun istin arazyon tasasur bu si terkip eden ki evvelne soygun sırtına soygun İran hemşe eser bu arazyon işte tarihi toprak tarihi arazyon gibi diye kardıydı. Yani mevzu eminim ki İran'da Rusya'da sıkılmaz şey bulmayın ve ümumiyla fikir bulmayın ve razılaşmış benim. Kuşa riyası bana kaldı muharibe zorakılık abini kardı. Eğer beynelhalk normun diye bakımı, beynelhalk hukuku diye bakımı yani Zengezur Ermenistan'ın suveren araziyi ne Azerbaycan'ı ne co devleti ne tecavüz kardı. Yani beynelhalk normun pozmuş kardı. Yani ama artık biz zaman ki به جو خلق اراضی به تجاوز kardı destek ندامون. Çünkü amaçtan çay aziyeti kaşar خلقون و گلایمون. چه fikir ömür ve sağlıklı selamet var. شما دقتی کو و تشکر کردمون ایجان چما برنامه عزیزگان کو. اما ایران اسلام ریسپوبلیکا ده زنگزور کریدورو تشکیل کرده اشته مخالفتی ایلون کرده شه. او اشته مخالفتی جاگو عنوان کرده که اجازه دایدنی که ایرانی مارزی کنوه ده جیوپولیتیک دایش ببو. بچه که ایران ایان ارمنستان مارز گیم ببه. ایجان ایران به اروپا روی باسته سبب ببه.
برنامه ایدومه ده مجید کریمی جنوبی قفقازه بارده تدقیقه یعن انوشت دمه همرو ببه. دعوت کردم تماشا بکنن. با درود و ادب. به گمان من مذاکرات صلح میان جمهوری آذربایجان و جمهوری ارمنستان به سختی پیش می رود. همچنان اختلافاتی در گفتگوها وجود دارد. از اخبار و گزارش هایی که به دست ما رسیده چنین می توان فهمید که از 17 ماده‌ای که در گفتگوها مورد بحث قرار گرفته تا کنون 13 ماده حل و فصل شده و بر سر آن هر دو طرف رضایت دارند. اما به گفته آقای پاشینیان نخست وزیر جمهوری ارمنستان همچنان در مورد 4 ماده اختلاف نظر وجود داره که بر اساس گزارش ها 3 ماده هم حل و فصل شده و به نتیجه رسیده و 1 ماده مونده. اما در آخرین لحظات آنچنان که در اخبار مندرج شده به نظر میرسه که جمهوری آذربایجان در آخرین در واقع گفتگوها اعلام کرده که تا ماده آخر که بر سر اون اختلاف نظر هست توافقی حاصل نشه ما به صلح جامع نخواهیم رسید. بنابراین میتوان پیش بینی کرد که همچنان باید چانه زنی ها بر سر توافقنامه صلح ادامه پیدا بکنه. اما نکته مهمی که وجود داره این هستش که در ماه گذشته ناگهان و با کمال شگفتی گفته شد که در میان گفتگوهای صلح ماده 9 بیانیه آتشبس 9 نوامبر 2020 کنار گذاشته شد. ماده 9 اشاره داره به باز شدن ارتباطات میان نخجوان و جمهوری آذربایجان. بنابراین گفته شد که این بازگشایی ارتباطات و ماده 9 بیانیه پس از این توافقی که صورت خواهد گرفت حل و فصل خواهد شد. خب این مسئله تعجب بسیاری رو برانگیخت و میتوان پرسید که خب چگونه باکو و شخص آقای علیف که با جدیت بر سر کریدور زنگزور پافشاری میکرد در گفتگوها این بحث رو از گفتگوها کنار گذاشت و ناگهان ماده 9 رو فعلا منتفی دونست تا پس از یک صلح جامع بر سر بازگشایی ارتباطات بحث و گفتگو بشه. خب پیرامون این گزینه‌های مختلفی وجود داره، از جمله اینکه شاید باکو و ارمنستان توافق کردن که مسئله بازگشایی راه‌ها رو در یک گفتگوهای موازی و یا پشت پرده حل و فصل بکنن و شاید نمیخواهن فعلا رسانه‌ای کنن به خاطر اینکه در ارمنستان فشار افکار عمومی و احزاب سیاسی مخالف آنچنان هست که آقای پاشینیان هم تحت فشار هست که حتی همین راه‌های ارتباطی رو هم باز نکنه. بنابراین یکی از گزینه‌ها این هست. اما گزینه دوم مربوط به سفر آقای پوتین به باکو میشه که ایشون هم اشاره کرده بود که باید ماده 9 که تا کنون عملیاتی نشده و اجرا نشده این هم در واقع به سرانجام برسه. بنابراین چنین میتوان حدس زد که روس‌ها هم وارد این کارزار شدن و میخواهند که پس از توافقنامه کلی راهی رو برای بازگشایی یک دالان یا ارتباطات رو برای هر دو طرف پیدا بکنن و در اینجا هم روس‌ها نقش آفرینی بکنن و شاید بشود گفت که شاید در این راه هم میخواهن کارشکنی بکنن. به هر حال مسئله ورود روسیه به بحث و گفتگوهای دالان زنگزور مطابق با ماده 9 این بحث برانگیزه و ابهام برانگیز هستش و باید
در مورد پیامدهای اون و یا تبانی و یا معامله‌ای که پشت پرده صورت بگیره تفکر و درنگ کرد. به ویژه ایران باید در این زمینه بسیار هوشمند و هوشیارانه عمل بکنه. اما در مورد بخش بعدی توافقنامه صلح ما این چنین شنیده ایم که یکی از گفتگوهایی که میان باکو و ایروان انجام شده بحث بر سر سازوکارهای راههای ارتباطی در منطقه سیونیک ارمنستان هستش. ارمنستان مایل هستش که خط راهن اتحاد جماهیر شوروی پیشین که این در واقع متصل کرده بوده باکو رو به نخجوان و بعد از اون بر خط ریل نخجوان جلفا به یراسق و ایروان، این دوباره بازسازی و احیا بشه. البته این بحث پس از آتش بس 2020 مطرح شد و با توجه به اینکه زیرساخت‌های قبلی وجود داره یک راهکار عملی است و کم هزینه‌تر و کم دردسرتر. اما نکته‌ای که وجود داره و طی چند هفته گذشته در مورد این بحث شده و برای ناظران سیاسی و حتی کارشناسان ایرانی باید قابل تأمل باشه این است که قراره که برای این اتصال خطوط راه آهن یک شرکت خصوصی امنیتی تأسیس بشه که هم باکو و هم ایروان نمایندگانی در این داشته باشند و این شرکت خصوصی تضمین و در واقع نگهبان و پاسدار این خط راهن در منطقه سیونیک که حدود 42 تا 43 کیلومتر هستش باشه. بنابراین پرسش هایی که در این زمینه مطرح هست آن است که خب این شرکت خصوصی قراره که از چه نمایندگانی از چه کشورهایی تشکیل بشه؟ آیا فقط ارمنستان و جمهوری آذربایجان در این شرکت خصوصی تضمین امنیتی حضور خواهند داشت؟ آیا نمایندگان دیگری هم در این عضو هستند؟ سازوکار چیست این شرکت؟ چه تضمین هایی داره؟ زیر نظر کدام کشوره؟ آیا جمهوری آذربایجان در واقع میتواند بر اساس این توافق و تأسیس این شرکت نفوذی داشته باشه در اداره این راه؟ اینها همه بحث‌های بسیار پیچیده و مفصلی هستش که البته این بر عهده جمهوری ارمنستان هستش که روی این مسئله باید به دقت و هوشمندانه کار بکنه و البته ایران هم باید در جزئیات این مسئله قرار بگیره، به خاطر اینکه این خط راهن دقیقاً از مرزهای ما در نوروز و مقری میگذره که همسایه ارمنی ما آنجاست و ما راههای تاریخی چند هزار ساله داشتیم. بنابراین این حق طبیعی ایران هست که بداند قرار چه سازوکاری در تعبیه این راهن و تضمین امنیت اون در صفر مرزیش یا چند کیلومتر آن سوتر انجام بشه. مسئله دیگه‌ای که پیچیده میکنه گفتگوهای صلح و مسئله زنگزور رو این هستش که ما سیگنال ها، پیام ها و نشانه هایی رو از بازیگران دیگر فرامنطقه‌ای داریم که مسئله زنگزور و سرنوشت اون رو هم مبهمتر میکنه. بنده عرض کردم که آقای پوتین و وزیر خارجه ایشون آقای لاوروف و سخنگوی وزارت خارجه 3 بار اعلام کردند که ارمنستان در مورد بازگشایی خطوط راه و در واقع ارتباطی کارشکنی کرده و ما مایل هستیم که این راه در سیونیک بازگشایی بشه. خب این یک پیام بود از طرف یک بازیگر بزرگ که هم قدرت جهانی است و هم بازیگر منطقه‌ای است. اما نگرانی های ما در مورد سیاست مبهم و دو پهلوی امریکا هم هست. چندی پیش آقای جیمز اوبرایان دستیار وزارت خارجه امریکا در کمیته روابط خارجی مجلس سخنانی ایراد کرد که باز هم نگرانی ما به عنوان ایران رو برانگیخته
و آن این بود که ما هم موافق هستیم که ارتباطات در منطقه سیونیک و حوزه جمهوری آذربایجان و ارمنستان بازگشایی بشه و ما هم از چنین بازگشایی پشتیبانی میکنیم و ایشون در کمیته روابط خارجی مجلس اعلام کرد که این راه مواصلاتی همون کریدور میانی است که از آسیای مرکزی به دریای کاسپیان میرسه و از دریای کاسپیان به سوی جمهوری آذربایجان و از ارمنستان میگذره که اشاره تلویحی ایشون به همان کریدور زنگزور بود. بنابراین سیاست‌های هم امریکا و هم روسیه در قبال سیونیک و دالان زنگزور یا دالان مقری یا دالان سیونیک همچنان دو پهلو و نامفهومه. بنابراین ایران به عنوان یک کشور که در همسایگی این کریدور یا راهگذر هست باید سیاست‌های خودش و دیپلماسی خودش و دفاع از ژئوپلیتیک مرزی خودش رو ساماندهی بکنه، تدوین بکنه، طراحی بکنه، پیام‌ها، هشدارها، مذاکرات پی در پی رو با طرفین در هر سطحی داشته باشه. اما نکته مهم و مرکز صدق گفتگوها و دیپلماسی فعال ایران به گمان بنده باید بر محور تهران ایروان مستقر بشه و متمرکز بشه و ما باید روی مذاکرات خودمون با طرف ایروان کار بکنیم. البته که آقای پاشینیان در چند هفته گذشته و وزیر خارجه ایشون رسما اعلام کردند که ما به هیچ وجه در گفتگوهای صلح با طرف جمهوری آذربایجان از دادن کریدور و یا دالان امتناع کردیم و زیر بار این به هیچ وجه نخواهیم رفت. و نکته مهمتری رو که گفتن این که اگر هم بحث تضمین امنیتی باشه، تضمین امنیتی این راهگذر و خطوط ارتباطی فقط و فقط باید ارمنستان باشه. اما ما میدانیم که جمهوری ارمنستان همکنون در یک وضعیت بسیار ضعیف پس از جنگ 2020 قرار داره و شخص آقای پاشینیان هم تحت فشار افکار عمومی در داخل هست و فضای سیاسی ایروان بسیار مبهم و آلوده است. بنابراین ممکنه تحت فشار دولت فعلی ارمنستان راهکارهای دیگه‌ای رو هم مد نظر قرار داشته باشه. بنابراین گزینه‌ای که برای ایران میتواند بسیار استوار و مطمئن و آینده ساز باشه اینه که با ارمنستان وارد گفتگوهای بسیار سخت، فشرده و البته دوستانه و اعتماد برانگیز باشه تا بتوانیم ایروان رو متقاعد بکنیم که هر گونه دادن راه یا بزرگراه یا خطوط مواصلاتی باید با مطالعه کامل، با حضور در واقع سربازان ارمنی و تضمین امنیتی ارمنستان هم به ایران هم برای مردم خودش باشه که این به سود هر دو کشور هستش. در اینجا پرسش اساسی آن است که ایجاد کریدور یا دالان زنگزور یا سیونیک چه پیامدهایی برای جغرافیای مجاور جدای از جغرافیای ژئوپلیتیکی ایران خواهد داشت؟ منظور بنده و خواست بنده آن است که در جغرافیاهای نزدیک به زنگزور مانند تالش ایجاد چنین کریدوری چه پیامدهایی خواهد داشت؟ برای پاسخ دادن به این پرسش باید عرض بکنم که ما ابتدا و نخست باید بدانیم که جغرافیای تالش در جمهوری آذربایجان کجاست، چه تاریخی دارد و چگونه این جغرافیا با جغرافیای شمال ارس و منطقه‌ای به نام قره‌باغ جنوبی پیوند خواهد داشت. اگر چنانچه نگاه بکنیم می‌بینیم که در جنگ‌های 20 ساله ایران و روس تزاری که در واقع میان سالهای 1805 تا 1815
828 ترسایی انجام گرفت، مسئله تالش و مغان یکی از مسائل بسیار مهم در نبردهای سنگین ایران و روسیه تزاری بود، زمانی که در جغرافیای قفقاز به جز اران و شروان نامی از جمهوری آذربایجان نبود و آن سرزمین پیوسته سرزمینی بود که تزارها می‌خواستند از ایران جدا کنند. و مسئله مهم و بسیار دردناک و ننگینی که روی داد، دو نیمه شدن تالش، سرزمینی ایرانی و تالشی بود که بخشی از آن در آن سوی در واقع مرزهای ما با قفقاز افتاد و جدا شد و این جغرافیا همیشه و همواره در تنگناهای ژئوپلیتیکی و استراتژیکی قرار داشته، تا به امروز هم آسیب و صدمه دیده. اگر نگاه بکنیم در هر جنگی این تالش بود که صدمه و آسیب و زیان دید. حتی در جمهوری نخست شوروی مغان هم این تالش بود که صدمه بسیار زیادی دید و در جمهوری دوم تالش مغان هم به همین صورت جغرافیای فوق‌العاده مهم و راهبردی تالش در انزوا قرار گرفت و تحت فشار شدید بود. و از سوی دیگر ارتباط این جغرافیا رو ما در جنگ‌های دهه 1990 می‌بینیم که همزمان با ایجاد جمهوری تالش مغان در سال 1993 بود. خب ما می‌دانیم که بسیاری از سپاهیان تالشی از لنکران و از مناطق پیرامون آن به قره‌باغ رفتند تا از مرزهای جمهوری آذربایجان دفاع بکنند و بعد هم پس از اینکه جمهوری تالش مغان تأسیس شد این نیروها دوباره به لنکران برگشتند. بنابراین مجاورت در واقع جغرافیایی و نزدیکی تالش مغان به قره‌باغ یکی از مهمترین ویژگی‌های ژئوپلیتیکی هم منطقه زنگزور هست و هم پیوستگی آن به تالش و مغان. اگر نگاه بکنیم به جنگ‌های ایران روس باز می‌بینیم که سرداران تالشی حتی در شوشی و حتی در خاننشین قره‌باغ هم جنگیده اند و پادشاهان ایران در هر نبردی که بر مناطق مرزی ما در قفقاز بود از سپاهیان و سرداران در واقع تالشی استفاده می‌کردند و به یاری اونها با سپاهیان تزاری می‌جنگیدند. بنابراین موقعیت جغرافیایی تالش در شمال ارس ما همکنون هم بسیار مهم هست و دالان زنگزور می‌تواند به دلایل مختلف موجب منزوی‌تر شدن جغرافیای تالش شمالی در جمهوری آذربایجان بشود. یکی از نکاتی که بنده میخواهم روی آن پافشاری بکنم آن است که اگر خطوط ریلی در جمهوری آذربایجان به سمت نخجوان از دالان زنگزور شکل بگیره، این خطوط ریلی از باکو به سمت شیروان، به سمت سالیان، دو استان شمالی لنکران خواهد آمد یا شمالی تالش فعلی در خواهد آمد و از این مسیر به سمت امیشلی و بعد فضولی و بعد به سمت زنگلان و از آنجا اگر این خطوط راه خواهند بازگشایی بشود به سمت اردوباد خواهد رفت. حالا بحثی که هستش آن است که این خطوط راه و راهن که منجر به کریدور بزرگتری خواهد شد، دموگرافی بخش‌های از تالش رو هم در واقع برهم خواهد زد و دسترسی در واقع جمهوری تالش برای اینکه بتواند به یک جنبش بزرگتر تبدیل بشود رو محدودتر و محدودتر خواهد کرد. چرا؟ دلیل مهمش آن است که اگر دالان یا کریدور یا حتی خطوط مواصلاتی و ارتباطی میان باکو از شمال تالش شمالی به سمت در واقع ارس و زنگلان و نخجوان
راهگشایی و بازگشایی بشود، این موجب تقویت و نیرومندتر شدن ژئوپلیتیک جمهوری آذربایجان خواهد شد و جمهوری آذربایجان میتواند تأکید میکنم با شدت و حدت بیشتری فشارها رو بر جنبش مردمی تالش در تالش شمالی ایجاد بکند و این به ضرر در واقع مردمان تالشی و ایرانی و هم میهنان خود ما در آن سوی مرز خواهد شد. نکته دیگری که میخواهم به آن اشاره بکنم آن است که ما در جنگ 2020 قره‌باغ هم دیدیم که تالشی ها اولین و نخستین در واقع لطمات و آسیب ها رو از این جنگ دیدند و در روز پیروزی جنگ بود که یکی از رهبران بزرگ تالش در یکی از زندانهای باکو به طرز فجیعی کشته شد و خود تالشی ها که در این جنگ در صف اول در سنگر اول بودند بلافاصله پس از جنگ پیامدهای شوم و سخت اون رو بر ملت تالش و مردم تالش در جمهوری آذربایجان دیدند و با پوست و خون خودشون چشیدند که باکو هر چقدر که قدرتمندتر بشود و هر چقدر که در ژئوپلیتیک قفقاز در مرزهای جنوبی جمهوری آذربایجان، منظورم قره‌باغ جنوبی است، سیونیک و زنگزور و حتی در تالش قوی‌تر بشود، خطوط مواصلاتی و ژئوپلیتیکی یا ژنوم‌ها ایجاد بکند، این میتواند تالش رو منزوی بکند. اما نکته آخر و سرآخر و پایانی آن است که اگر دالان زنگزور ایجاد بشود، این بدان معناست که ترکیه از نخجوان به طرق و به گونه سرزمینی و زمینی به قلب قفقاز خواهد آمد و قلب قفقاز دقیقاً در نقطه شمالی تالش و سالیان قرار داره و میتواند ترکیه نقش بیشتری برای همکاری با باکو در سرکوب جنبش تالش و مردمان تالش داشته باشد. بنده چنین باور دارم که هر گونه تنشی که در پهنه قره‌باغ به سمت نخجوان، یعنی 3 حوزه قره‌باغ جنوبی، سیونیک و نخجوان اتفاق بیفته یا روی بده، این میتواند حرکت جنبش مردمی تالش رو آسیب بزنه و حتی متوقف بکنه و فشارها رو بر این منطقه افزایش بده. این بدان خاطر هستش که ما باید پیش از هر چیز موقعیت تالش رو در بستر انرژی پهنه قفقاز بررسی بکنیم، آنگاه دریابیم که بازیگران جهانی چگونه به تالش نگاه میکنند، چگونه به خودمختاری یا خودگردانی تالش نگاه میکنند و اساساً چه نگاهی به جنبش تالش دارند. ببینید، تالش شمالی یا تالش در جمهوری آذربایجان دارای ذخایر بسیار بسیار ارزشمند نفت و گاز هستش در بستر و کرانه‌های دریای کاسپیان. گمان زنی‌ها و برآوردهای کنونی آن است که در کرانه‌های و در دریای نزدیک به لنکران حدود 2 میلیارد بشکه ذخایر نفتی وجود داره و حدود 1.4 تریلیون متر مکعب گاز. بنابراین جایگاه تالش در جمهوری آذربایجان تنها و تنها فقط به واسطه تیره و تباری بودن مردمان تالش در آن سوی در واقع ایران نیست و یا پیوستگی های ایرانی با سرزمین مادریشون نیست و اونها علاوه بر این دارای یک بستر و زمینه ژئوپلیتیک هستند که آن ذخایر نفت و گاز پیرامونی لنکران هست.
خب اجازه بدید برگردیم به سالهای فروپاشی جمهوری شوروی و سالهای نخستین یا آغازین دهه 1990. بلافاصله پس از فروپاشی ما می‌دانیم که همچنان که در جنگ جهانی اول نفت باکو، گاز باکو مورد توجه قدرت‌های بزرگ آن زمان از جمله روسیه، آلمان و انگلیس بود، مجدداً بر اثر این فروپاشی دوباره سر و کله قدرت‌ها و نیروهای بزرگ نفت و گاز جهانی و کمپانی‌های بزرگ بر آذربایجان پیدا شد. نخستین مذاکرات بسیار پی در پی و فشرده میان انگلیسی‌ها در دولت آقای ابوالفضل ایلچی اتفاق افتاد در سال 1992 و حتی خانم مارگارت تاچر به باکو سفر کرد و اینها در پی آن بودند که بریتیش پترولیوم یا BP رو به منطقه آبشوران و به جمهوری آذربایجان برگردانند و این کمپانی بزرگ که به نظر بنده و به گمان بنده یک کمپانی بزرگ و یک امپراتوری سیاسی هم میتواند باشد، بتواند از نفت و گاز جمهوری آذربایجان بهره برداری بکند. خب این در حالی بود که همزمان جنبش برای اعلام جمهوری خودگردان تالشمغان آغاز شد. طبیعی بود که بریتیش پترولیوم و دولت انگلیس و حتی امریکا و کمپانی های در واقع مرتبط با آنها نمیخواستند در چنین جغرافیایی که بخشی از ذخایر نفت و گاز در محوطه در واقع پیرامونی لنکران و تالش بود، این هم دچار در واقع لطمه بشه و یک در واقع زخمی اونجا ایجاد بشه که این شرکت‌های بزرگ نتوانند نفت و گاز این منطقه رو در واقع بهره برداری کنند و چیرگی پیدا کنند بر نفت و گاز منطقه لنکران. بنابراین بریتیش پترولیوم در سالهای 1392 و 93 که جنبش تالش شکل گرفته بود و بزرگان تالش در پی آن بودند که از حقوق مردم تالش دفاع بکنند، برعکس این و وارونه این بازیگران بزرگ نفتی میخواستند که جمهوری آذربایجان دارای حاکمیت یگانه و رهبری مقتدری باشد که بتواند یک قرارداد بزرگ نفتی رو ببندد و نفت و گاز همه آذربایجان رو به آنها واگذار بکند. ما میدانیم که این نفر رو سرویس های جاسوسی بریتانیا، آمریکا و میت ترکیه پیدا کردند. فردی به نام حیدر علیف در میانه راه جنبش مردمی تالش به باکو میاد از نخجوان، رهبری سیاسی رو به دست میگیره و با یک کودتای سفید همان کاری رو میکنه که بهش دیکته کرده بودن و اون اینی که سرکوب بکنه تمام جنبش های شمال و جنوب، صورت حسینوف در گنجه و علی اکرم همتزاده در لنکران رو و یک پارچه بکنه تا برسن به یک قرارداد بزرگ. و چند ماه پس از این بود که حیدر علیف مذاکرات رو برای دادن نفت و گاز جمهوری آذربایجان به شرکت‌های بزرگ از جمله بریتیش پترولیوم آغاز کرد و ما می‌دانیم در همان سال در مذاکرات دوباره در لندن با خانم مارگارت تاچر قراردادی به نام قرارداد بزرگ قرن رو امضا میکنن و نفت کل در واقع کرانه های تالش رو از لنکران تا باکو رو و میادین بزرگتر آن رو به این کمپانی بزرگ و آمریکایی ها میدهند. بنابراین بنده چنین گمان دارم که در شرایط فعلی امکان اینی که جنبش مردمی تالش به صورت سیاسی و خودگردان شکل بگیره فعلا وجود نداره، به چند دلیل. یکی اینکه بازیگران بین المللی همچنان که در بحث کریدورها و زنگزور بنده توضیح دادم به هیچ روی نمیخواهند که حاکمیت آذربایجان
که همکنون در دست کمپانی‌های بزرگ هست خدشه‌دار بشه. این یه نکته بزرگ اینه که ترکیه فعلا با باکو اتحاد نظامی داره. ترکیه هم مخالف دادن وضعیت خودمختاری به هر گونه قوم‌ها و تیره‌های مردمی در جمهوری آذربایجان هست. روس‌ها هم الان به باکو نیازمند هستند به خاطر اینکه بتواند گاز خودش رو از طریق خطوط لوله باکو به تفلیس و بعد کارس و بعد جیهان ترکیه انتقال بدن و از اون طریق به اروپا بفرستن. بنابراین روس‌ها هم در کنار جمهوری آذربایجان خواهند ایستاد. کمپانی‌های بزرگ هم به همین ترتیب. بنابراین فعلا وضعیت جمهوری تالش در وضعیت بسیار منزوی شده و سخت و دشواری قرار داره و عرض کردم در بحث قبلی که اگر این دالان هم تشکیل بشه قطعاً تالش و جغرافیای تالش منزوی‌تر و محاصره خواهد شد. نکته بعدی ایران هست. ببینید اگر که مردم تالش در جمهوری آذربایجان بخواهند جنبشی داشته باشند که بتونن حقوق خودمختاری بگیرن، قطعاً باید قدرت‌های جهانی پشت آنها بایستند. قطعاً باید بازیگران منطقه‌ای پشت آنها بایستند و از آنها حمایت بکنند. بنابراین نه در سطح جهانی نه در سطح بازیگران منطقه‌ای بنده چنین اراده‌ای رو نمی‌بینم که از مردم تالش حمایت بشود. نکته بعدی آن است که خب ایران وضعیت بسیار مشخصی داره و ایران به هیچ وجه مایل نیستش که بحث در واقع قومیت‌ها و تیره‌ها رو در جمهوری آذربایجان مطرح بکنه، دامن بزنه. این موضع‌گیری ایران طی 3 دهه گذشته بوده. در این معادلات به هیچ وجه شرکت نکرده، مداخله نکرده و حتی کمک و یاری هم نرسانده. شما دقتی کوه تشکر کردم. امروز برنامه oxunabağ şada deyəndə hamro və Vojniya Baxşı tamaşa bakamun. Dövlətə xəyanət edəcək nə bir durumda deyil, nə belə bir istəyi olmayıb. Yəni bu deyəndə həmişə deyir ki, axı mən hansı məlumatın sahibiyəm ki, nəsə bir xəyanət edeyim dövlətə. Yəni məhkəmə qərarı olmadan mən də həmin o evdə aparılmış axtarışdan şikayət eləmişdim. Orada Bəhruzun diplomlarını da götürmüşlər, başqa sənədləri də götürüblər, diplomlarını da götürmüşdülər. Məhkəmədən xahiş elədik ki, o məhkəmə qərarı olmadan evdə axtarış aparılıb, ona görə qanunsuz hesab olunsun və evdə götürülmüş əşyalar geri qaytarılsın. Amma məhkəmə təmin eləmədi. İndi bizim 3 gün ərzində apellyasiya şikayəti vermək hüququmuz var. تالیش اینترنشنال تیوی hürmetine تماشا کن که توجدن ده چما کانالی اشنبن. چما صحبه ده آبونه ببنن یعن اشتر نزبه وغاندن بمنو. چشکاردمون. تو به اومه هفته خدا حافظ.